یزد شهری که خورشید پیش از طلوع دست بر سینه می‌گذارد و سایه ها هنوز پیش از آمدن شب در کوچه های خشتیش به خواب می‌روند. اینجا دیوارها حرف می‌زنند با زبانی که در باد گیر افتاده و هر بادگیر قصیده است برای بوسه نسیمی گم شده در آتش. یزد شهری که تشنگی را فقط نمی کشد، آن را می فهمد. در عمق هر کوزه ترک خورده آبی است که سالهاست نیامده، اما هنوز نامش را با احترام صدا می زنند. آب در اینجا افسانه نیست، اشتیاق است، آرزو نیست، آیین است. در یزد آتش از جنس نیاز نیست، از جنس حافظه است، مثل مادری که صدای فرزندش را حتی در سکوت میشنود. در این کوچه ها تاریخ میگذرد بی آنکه رد پا بگذارد و خاک با همان وقار همیشگی لبهای ترک خورده‌اش را به روی هیچ کس باز نمی کند. اما تو اگر گوش کنی صدای تپش امید را می شنوی در دل دیواری که هنوز ایستاده با آجرهایی که با عشق چیده شدند، نه برای خانه بلکه برای وطن. یزد زنده است حتی وقتی رودها خاموشند، یزد نفس می کشد حتی وقتی کویر لب به اعتراض نمی گشاید. و اگر روزی آبی برگردد نه فقط به کوزه ها که به دلها، یزد خواهد خندید آرام، سربلند و مثل همیشه واقعا. در استخوان کوچه ها تاریخ می جوشد هنوز، در خاک خاموش تو آتش می آغوشد هنوز. هر بادگیرت حنجری است از نغمه درد سکوت، هر خشت دیوار تو آواز می نوشد هنوز. در داغ این بیابی اما چشمها دریا شدند، آری تبر خرده تری اما نمی میری هنوز. هر کوچه ات مرثیه است از تشنگی اما نجیب، حتی نفسهای تو